سلام خدمت دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. یه بردی به اسم برد مربوط به نرم افزار مچتیری، حالا اسم و برند خود برد رو نمیدونم چی هستش. نقشه داخلی برد به این شکل هستش که مشاهده میفرمایید. 5 تا محور میتونه بهش وصل بشه. خیلی جالب بود، برد کاملا ارزون قیمتی بود و یه سری اینپوت و آوتپوت هم در اختیار شما قرار میده و از این ورم که میتونید به یک موتور که برای چرخوندن تیغه یا اسپیندل هستش وصلش بکنید. حالا من اومدم یه سری نرم افزارهای محیط نرم افزاریش هستش، یه سری نرم افزاری اورجینال خودش داشت که من مشاهده کردم. بذارید استاپ رو اینجا بزنم. حتما توجه داشته باشید این پایه‌ای که من وصل کردم مربوط به امرجنسی استاپش هستش که اگر وصل نباشه اصلا نرم افزارتون کار نمیکنه. یکم من تو پیدا کردن درایورش مشکل داشتم که پیدا کردم خدا رو شکر و کارت به نرم افزار مچتری خورد. ببینید لود جی کد رو اگر بزنید یه سری جی کد های آماده خودش داره که من رود رانر رو میذارم که همون کارتون معروف هستش و این نرم افزار اگر بتونم زومش کنم. خب من استارت رو میزنم، جی کد میاد، مختصاتی مختلف رو به دستگاه میده و همینطور که میبینید تیغه داره حرکت میکنه. خیلی جالب هستش که محل رد عبور تیغه رو به همون میده که از روی این شکل داره رد میشه. حالا من اومدم سیگنال ها رو تست کردم، فعلا موتور در دسترس نداشتم. پایه اگر توی تصویر ببینید 2 تا پایه اولی مربوط به محور X هستش که باید پالس به همون بده که این پالس رو وصل کردم به اسیلوسکوپ. همونطور که مشاهده میکنید به من سیگنال میده بر اساس مختصاتی که توی دستگاه تعریف شده. به محض این که من استاپ بکنم سیگنال من کاملا قطع میشه، استارت میکنم سیگنال میاد. اگر دوست داشتید حتما برام کامنت بذارید که آموزش‌های بیشتری از این برد براتون بذارم. موفق و مؤید باشید.